خب بخش بعدی که در نرم افزار دیزاین بیلدر وجود داره و ما میایم و اطلاعات مرتبط با اون رو به منظور آنالیز دقیق و صحیح میزان مصرف انرژی در پروژه خودمون وارد میکنیم. بخشی از تحت عنوان لایتینگ. لایتینگ کنترل به نوعی میاد و این امکان رو در اختیار ما قرار میده تا بتونیم الکتریک لایت هامون و روشناییمون رو با توجه به میزان دسترسیمون به نور طبیعی کنترل کنیم.